سلام دوستای عزیز، خوش آمدید به یک ویدیو نو. دوستا امروز مارکت ببینیم. مارکت تقریبا سبز است دوستا. یک دو روز پیش یک ویدیو اپلود کرده بودم. بیت کوین 25,000 دلار شاید که بروه. دوستا دیده میتونید تقریبا در 24,000 نزدیک شده بیت کوین. یعنی در 25,000 رفتن شاید که کنفرم است، میرن در 25,000 دلار شاید بروند دوستا. کسایی که اگر در فایده هستن در 25,000 سعودا کده میتونن. از این خاطر در 25,000 که هست یک رزिस्टنس است دوستا. یک رزिस्टنس خیلی قوی است. اگر از 25,000 دلار بالا ترید شود، یعنی خرید فروخت از 25,000 بالا اگر ترید شود، شاید در وقتای آمدن باز دیده میتونیم که بیت کوین از اینجا بالا میرود. اگر از 25,000 دلار زیر بیاد دوستا، باز دیده میتونیم که بیت کوین یک ویدیو پیش گفته بودم که از اونجا اگر ریجکت شود از 25,000 دلار، شاید که بیت کوین باز 20,000 18,000 یا که 9,000 10,000 یا 11,000 دلار ما شما دیده میتونیم دوستا. کسایی که اگر در فایده هستن میتونین در 25,000 دلار یعنی بیت کوین خود سودا کنین. چیزش سودا کرده اگر در فایده هستین فایده خود بکنین دوستا. تشکر. اگر تا حالی اگر چینل را سابسکرایب نکردین، چینل را سابسکرایب کنید دوستا. زنگوله را هم بزنین تا که درباره پول دیجیتالی، کریپتوکرنسی یا بیت کوین معلوماتش در شما برسه دوستا. تشکر.